دوستان خوبم سلام، امیدوارم حال همتون خوب باشه. خوشحالم از اینی که یک بار دیگه با شما عزیزان هستم. انسان در عین اینکه میتونه بهترین و کاملترین مخلوق باشه، به همون مقدار هم میتونه پلید و خطرناک باشه، تا جایی که حتی خودش یا نسل خودش رو هم از بین ببره. همین الان ببینید تو دنیا چه خبره، تو آسیا، تو اروپا، تو آمریکا، تو همه جای دنیا جنگ و آدمکشی و آشوبه. پشت هر جنگ و خشونتی یک ایگوی بزرگ قرار گرفته که تمام تلاشش اینه که بقیه رو مطیع و فرمان بردار خودش بکنه. ایگویی که به خاطر ترسهاش به دنبال پول و قدرت بیشتریه تا بقای خودش رو تضمین بکنه و به خاطر این بقا حاضره به پست‌ترین و بیشرمانه ترین کارها هم دست بزنه. ترس و وحشت زیاد ایگو سرشت و خلق و خوی لطیف و رئوف انسان رو به کلی عوض میکنه و به جاش خلق و خوی وحشی و درنده رو جای اون قرار میده. کسی که خلق و خوی درنده پیدا میکنه کارش میشه دروغ گفتن، کشتن حرمتها و شکستن و نابود کردن. اولین و مهمترین چیزی که هر فردی توی زندگی متوجهش میشه خودشه. از یک سنی تمام سعیش اینه که بفهمه کیه، از کجا اومده و به کجا قرار هست که بره. کودک تازه متولد شده تنها از طریق رابطه با انسانهای دیگه رشد میکنه، هویت پیدا میکنه و دنیای اطرافش رو میفهمه. اگه کودکی رو به دور از انسانهای دیگه نگه داشته باشیم و تنها نیازهای اولیه‌اش رو فراهم بکنیم، میمیره، یا اگر هم زنده بمونه هیچ شباهتی با انسان نخواهد داشت. هزاران کودکی که پیدا شدن و ارتباط کمی با انسانها داشتن یا توسط حیوانات بزرگ شده بودن، اینا هیچ صفات انسانی رو نداشتن. اونا بیشتر به حیوان شبیه بودن تا به انسان. مغز انسان بر پایه لذت و درد کار میکنه. مغز کودک بعد از 4 ماهگی کاملا میفهمه که کیا بهش درد میدن و کیا بهش لذت میدن و همین لذت و درد روی ساخته شدن سیستم روانی اون بسیار تأثیر میذاره. وقتی بعد از تولد رابطه لذت بخشی با دیگران داریم، اون وقتی که به خودمون اطمینان داریم، خوشبینیم، مثبتیم، امیدواریم، آرومیم، پشت کار داریم و میتونیم بهتر زندگی بکنیم. بنابراین تا 3 سالگی کودک به این نتیجه میرسه که من خوب هستم یا نیستم، یا دیگران خوبن یا نیستن، یا دنیا کلا چه جور جاییه. کسایی که به این نتیجه میرسن که خوب و خواستنی و دوست داشتنی هن، به این نتیجه میرسن که دیگران هم همینطورن و قطعا زندگی شادتر و سالمتر رو تجربه میکنن. توی بزرگسالی بیشتر عاشق خودشون و دیگران رو زندگی میشن و طبیعیه که رفتاری که شایسته خودشون هست رو با اطرافیانشون داشته باشن. ولی کودکانی که به این نتیجه میرسن که من بد هستم و لایق تنبیهم، از قصد کارایی میکنن که تنبیه بشن، به خودشون آسیب میزنن تا بتونن توجه بیشتری رو از محیط اطراف بگیرن. اینها به مرور زمان و در صورت حل نشدن مشکلشون تبدیل میشن به شخصیت‌های منفی، ترسو و ضد اجتماعی. انسان‌های دنیا 2 دستن، یا خودناپسندن یا خود دوستن. خودناپسندان خودشون 2 دسته دارن. دسته اول یا به صورت خودپسند زندگی میکنن، یعنی موجوداتی هستن که یک کابری رو که زرق و برق داره رو جلوی خودشون قرار دادن، خودشون پشتش قرار گرفتن و با غرور تو دنیای بیرون مشغول نمایش دادن خودشون هستن. و یا به صورت خودناپسند زندگی میکنن، یعنی کسانی که خودشون رو حقیر و بدبخت و ناچیز و کمتر از دیگران میبینن و تو اجتماع ظاهر میشن. خودناپسندا تو عمق وجودشون از خودشون ناراضیان، تو خالیان، حرمت نفس ندارن و حتی ممکنه که به تنفر از خودشون هم برسن و بر اساس همین تفکر و تنفر و خوب نبودن و خواستنی نبودنه که به دیگران هم آزار میرسونن. ولی توی دسته دوم که خوددوستن، خوددوستی یکی از ویژگی‌های فردی این افراده که دارای سلامت روانی هستن. فقط این دسته هستن که توانایی عشق ورزیدن و عشق پذیری رو به صورت سالم و صحیح دارن. فقط و فقط کسی که خودش رو دوست داره میتونه بهترین دوست، پدر، مادر یا همسر باشه. در غیر این صورت فقط یک مدعیه. دشمن خویشیم و یار آن که ما را می‌کشد، غرق دریاییم و ما را موج دریا می‌کشد. زانچنین خندان و خوش ما جان شیرین می‌دهیم، کان ملک ما را به شهد و قند و حلوا می‌کشد. خویش فربه می‌نماییم از پی قربان عید،
کان قصاب عاشقان بس خوب و زیبا می کشد. آن بلیس بی تبش مهلت همی خواهد از او. مهلتی دادش که او را بعد فردا می کشد. همچو اسماعیل گردن پیش خنجر خوش بنه. در مدزد از وی گلو گر می کشد تا می کشد. نیست عزراییل را دست و رهی بر عاشقان. عاشقان عشق را هم عشق و سودا می کشد. هر یکی عاشق چون منصورند خود را می کشند. غیر عاشق وانما که خویش عمدا می کشد. صد تقاضا می کند هر روز مردم را اجل. عاشق حق خویشتن را بی تقاضا می کشد. بس کنم یا خود بگویم سر مرگ عاشقان. گرچه منکر خویش را از خشم و صفرا می کشد. شمس تبریزی برآمد بر افق چون آفتاب. شمع‌های اختران را بی محابا می کشد. من چند تا از ابیات رو به خاطر طولانی بودن مجبور شدم حذف بکنم، ولی کلش رو تو کپشن براتون میذارم. پیام مولانا تو این شعر اینه که میگه اکثر ما دشمن جان و روان و اصل خودمونیم و به کسی که داره جانمون رو میگیره داریم کمک میکنیم. مجموعه ای از ترس ها، نگرانی ها، رنجش های گذشته، خشم هامون، حسادت هامون، تنفر از خودمون، کبر و غرورمون، اینها شده جان شیرین ما و کارمون شده فقط حفاظت از اونها که مبادا تغییر بکنن، مبادا یکیشون کمرنگ تر بشه. مثلا اگر از کسی رنجیدیم حاضریم بمیریم ولی اون فرد رو نبخشیم و این درد رو رها نکنیم. همه دردهای ما توهم‌های ما هستن که ایگو اونا رو به وجود میاره. توهم قدرتمند بودن، توهم خاص بودن، توهم بدبخت بودن، توهم حقیر بودن. چون روبرو شدن با ایگوهامون خیلی دردناکه، ما نمیخوایم جعلی بودن اونا رو ببینیم، میترسیم. اینو همیشه یادتون باشه. از کسی که منها و توهماتتون رو به شما نشون میده ممنون باشین، اون دوست شماست. و کسی که سعی میکنه با چاپلوسی و تعریف و تایید دروغی منتون رو بزرگ بکنه از اون بترسین. با اینکه این دردها روزی 1000 بار توی ذهن ما بلند میشن و هر بار که سراغمون میان در حقیقت تمام اون فرصت‌هایی برای بخشش و فراموشی هن که دارن ایجاد میشن، ولی ما چی کار میکنیم؟ نمیتونیم به هیچ وجه اونا رو قبول بکنیم یا اونا رو فراموش بکنیم، چون فکر میکنیم اگه اونا رو ببخشیم در واقع داریم جونمون رو از دست میدیم و میمیریم. مولانا میگه ما مثل ماهی های هستیم که تو دریاییم، غرق در عشق و زندگی هستیم، ولی تمام هوش و حواس و مرکزمون شده موجها و کفهای دریا یا همون ظواهر زندگی. میگه ببین من چقدر راحت این خود کاذب رو فدا میکنم. اون موقع است که مرگ فیزیکی تو عین قند و حلوا شیرین میشه. اینجا این مثال قشنگی میزنه، میگه ما با توجه قضا دادن به منهامون که اینجای من رو به گوسفند تشبیه کرده داریم روز به روز این گوسفند رو بزرگتر و چاقترش میکنیم. میگه دیگه بسه، دیگه وقتی شده که دیگه به این گوسفند غذا ندیم و این من دروغی رو بسپریم دست قصاب. اون روزی که با رضایت قلبی منهای سنگین و متوهممون رو به قربانگاه بردیم، بدونیم که قصاب عشق خوب بلده که چجوری اون رو قربونی بکنه و اون روز عید و شادی ما خواهد بود که انرژی و عشق و آرامش زیادی نصیبمون میشه. چون عارف عید قربان نداره، حیوانی رو نمیکشه، اون منهاش رو به قربانگاه یا همون تقرب میبره. تقرب یعنی همون نزدیک شدن یا رها شدن از هویت هامون، مثل پول، مدرک، فرزند، زیبایی، غرور، جاه طلبی، تنفر، خیلی چیزای دیگه. ابلیس به معنی یک موجود کریه و بذات حقیقی نیست، چون اصلا وجود خارجی نداره. ابلیس یا شیطان سمبولیکن توی اشعار مولانا که اینجا یعنی کسی که توی داستانهای کهن از انسان متنفره و نمیاد سجده نمیکنه و به خاطر همین نافرمانی از خدا دور میشه. ابلیس بی تبش به یونانی یعنی فضای تاریک و بدون نور که هوشیاری در اونجا وجود نداره. پس جایی که هوشیاری و نور نیست، ایگو سخنرانی میکنه، تصمیم میگیره، درسته؟ پس ایگو هی امروز و فردا میکنه، چون دلش نمیخواد که این منهاش رو که به گوسفند تشبیه کرده رو قربانی بکنه. دوباره مثال میزنم، مثلا وقتی میخواین کینه ای رو از کسی که برای سالها تو دلتون هست و فراموش بکنی، اون فضای بدون نور و تاریکی که ایگو نمیذاره، میگه به همین راحتی من ببخشمش، این آدم پدر منو در آورده، این کارو کرده، اون کارو کرده، فحش داده، آبرومو برده، تهمت زده، مالمو خورده و هی دارین اینا رو ریویو میکنین. اون زخمه رو میخواین همیشه تازه نگه داشته باشین و نمیخواین اجازه بدین که خوب بشه. وقتی که در اوج تکبر میستیم، وقتی میفهمیم که کار زشت و اشتباهی رو انجام دادیم،
وقتی آسیبی به کسی میزنیم یا کسی رو میرنجونیم و میدونیم تقصیر ماست و با کمال وقاحت انکارش میکنیم، میشیم همون بلیس، میشیم همون ابلیس. اینجا مولانا قصه حضرت ابراهیم و اسماعیل رو هم مثال میزنه که حتما میدونید که ابراهیم خواب میبینه که باید سر بچه‌ش رو که خیلی هم براش عزیز بوده رو در راه خدا ببره. مفهوم این قصه اینه که هر زمان که تونستی از مهمترین چیزهای زندگیت که ترس از دست دادنشون رو داری بگذری و دو دستی تقدیم خدا بکنی، اون موقع است که واقعا با هویت‌هات روبرو میشی. ابراهیم هم حاضر شد که سر اسماعیل رو که تمام جان شده بود رو ببره و همینطور اسماعیل که تسلیم خدا شد و پذیرفت که گردنش رو به تیغ بسپاره و بعد از این تسلیم و پذیرش بود که اون گوسفند که باز هم سمبولیکه فرستاده میشه که به معنی همون رهایی و پاداش در ازای اون تسلیم در برابر زندگی هست. مولانا معتقده که همه ما جسماً میمیریم و در داستانها بازم به صورت نمادین میگن که فرشته به نام عزرائیل میاد و این جسم و روان رو از هم جدا میکنه. اینجا مولانا میگه زمانی که ایگوت رو انداختی، هویت‌هات رو از خودت دور کردی، دیگه عزرائیل سراغ تو نخواهد اومد، چون تو در واقع زمان ریختن منها و هویت جعلیت از جسم فانیت کنده میشی و پدیده مرگ برای تو روشن میشه. مرگ برای عاشقا اتفاق نمیفته. در بیت بعد مولانا منصور حلاج رو مثال میزنه که عارفی بود که به این درک رسیده بود که بعد از کشتن منهاش تونست روح خدایی خودش رو ببینه و به همه گفت انا الحق، یعنی من خدا یا همون حقیقت هستم. اطرافیانش که اصلا نمیفهمیدن چی میگه بهش گفته بودن که چی داره میگی، چرا کفر میگی، باید حتما حرفتو پس بگیرید وگرنه میکشیمت. گفت منو بکشین، من ترسی ندارم و من حقیقت خداگونه هستم. چون نقاب هستی رو افتاده دیده بود و میدونست که مرگی در کار نیست و اون بعد از ترک جسم به ذات حق و به خونه اصلیش برمیگرده که اونها هم آخر کشتنش. قسمت آخرم میگه که وقتی که آفتاب طلوع میکنه تمام ستاره ها و نورهای ریز ناپدید میشن. در اینجا منظورش اینه که شمس تبریزی یا هر راهنمایی که وارد زندگیتون میشه سعی بکنین گرگ درونتون رو، ایگوتون رو بدین دستش و بدون اینکه در حقیقت یا راهنما با کشتن منها، ترسها، دروغها و هویت‌های پست و دروغین ما داره ما رو وارد یک دنیای عشق و ابدی میکنه، داره مثل یک ماما کمک میکنه که از درد رها بشیم و تولد معنویمون رو راحت‌تر و سریع‌تر میکنه. دو تا موضوع مهم رو لازم میدونم اینجا بگم. یک این که مطالب معنوی یا دیدگاه‌های روانشناسی باید به عمیق‌ترین لایه‌های روان شما نفوذ بکنن، نباید فقط حالت شعارگونه داشته باشن. دو این که اگه یه رفتاری از شما کسی رو رنجوند و اون بهتون گفت که چرا ازتون رنجیده، بلافاصله گارد نگیرین، برافروخته نشین، نگین خب خودتی، تو هم اینجوری هستی یا اونجوری هستی. یه لحظه مکث کنین و خودتون رو از نگاه اون ببینین. شاید یک چهره دیگه ای از خودتون رو بهتر تونستین ببینین و روش کار بکنین و واقعا پیشرفت معنوی بهتری داشته باشین. عزیزان، ادامه بحث خوددوستی رو هفته آینده با هم ادامه خواهیم داد. سربلند و پیروز باشین. تا هفته بعد همتون رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.